بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم النبیین وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا جد الحسن والحسین. صرف صغیر از باب کاروما یکرمو از مستر الکرم والکرامت بزرگ ہونا. کاروما یکرمو کرامتن فہو کریم وقرم به یکرم به کرامتن وذاک مکروم به لم یکرم به لا یکرم به لن یکرم به لا یکرمن به لا یکرمن به الامر منه اکرم لیکرم بک لیکرم به والنہی عنہ لا تکرم لا یکرم بک لا یکرم به والظرف منه مکرم مکرمان مکارم مکرم والآلۃ منه مکرمان مکارم مکرمون مکرمتان مکارم مکرمتن والکبریٰ منه مکرامان مکاریم مکریمتن. افضل تفضیل للمذکر من اکرم اکرمان اکرمون اکارم اکرمن والمؤنث منه کرما کرمیان کرمیاتن کرمن کریما یلتج منه ما اکرمه واکرم به کرما کرمت.